با نام خداوند بخشاینده و مهربان آغاز میکنیم سخن امروزه را. کمی هم باشد مردم نفرانی که گمراه شده ایستادند و نفرانی که از راه حق از راه اسلام کمی یعنی دور یعنی کج رفتاری کرده ایستادند، از این نوار یعنی تماشا کرده کمی هم باشد بیدار شوند با امید به خود آمدن انسانیت هایی که یعنی از راه حق دور شده ایستادند. دوستان عزیز، به این نوار توجه دهید که با این قدر عذاب و مشقتی که خداوند در این بنده آفریده است، با این گونه یعنی جسم ناسالم و معیوب باز شکرگزار است و از زندگی خیلی خرسند و شاد است. تا پای روان داریم صد شکر خدا گوییم، تا پای روان داریم صد شکر خدا گوییم. با دست و پاچه روان و کار و چشم بینا و همه سالم داریم، باز ناشکری میکنیم، باز دوری از درگاه خداوند متعال میکنیم. سبب در چی است؟ این گونه نوارها را دیده مگر بیدار نمیشویم؟ به خود نمیاییم؟ برادران دوستان عزیز، از کلی شما احترامانه خواهش میکنم که خیلی توجه دهید به این نوار. و این گونه انسانها میدونید چی میگویند؟ میگویند که ندارم من یگان چیزه فقط شکر خدا دارم، ندارم من یگان چیزه فقط شکر خدا دارم، ندارم مهر دل سوزه فقط مهر خدا دارم. ببینید، ندارم مهر دل سوزه فقط مهر خدا دارم. با این همه جسم نسالیم نمینالم ز تقدیرم که این دادی خدا باشد. این گونه انسان ها میگن که نمینالم ز تقدیرم که این دادی خدا باشد. امید آخرین من خدا بود و محمد مصطفی باشد. خدا نگهبانتان هموطنان عزیز، همه شما را الله مهربان هدایت کند به راه راست و نوارها استفاده برده کمی هم باشد به خدای بیدار شوید. البته دوستان عزیز، ان شاء الله الله مهربان به همه ما و شما طاعت و عبادت و بندگی را نصیب روزی گرداند و همه ما و شما را بیدار کند که شکرگزار الله مهربان باشیم، شکرگزار این تن سالم و پای روان و دست گیره و چشم بینا و همه عضوی رسا باشیم. توجه دهید به این معیوب، به این شخصی که با این جسم ناسالم با این قدر عذاب و مشقت و رنج باز شکرگزاری میکند و از زندگی خود خیلی راضی است. خب هموطنان عزیز، خدا نگهبانتان باشد. با امید دیدار همه شما را الله پاک در پناه اسمتش نگه دار باشد و شکرگزار باشیم. با شما بودم چون همیشگی در شبکه صدای ژورنالیست در برنامه های دینی و دنیوی بنده نجیب الله حامد جان. خدا نگهبانتان هموطنان عزیز. سربلند و خانه آباد باشید تا برنامه های آینده. البته شبکه ما را دستگیری کرده نوارها را پخش کنید. پیشروی شبکه این پیشروی مهاجران است، پیشروی همه ملت ما است، چون که برنامه های جالب و تماشاباب، برنامه های دینی و دنیوی پیشنهاد شما خواهد شد. خدا نگهبانتان هموطنان عزیز.